سلام به شما دوستان خوبم. امیدوارم هر کجا که هستید سلامت و شاد و تندرست باشید. با یه برنامه آموزشی دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم مورد توجه شما قرار بگیره. یه شیرینی لذیذ و خوشمزه. عنوانش هست چیزکیک ولی اثری از پنیر داخلش نیست. به لحاظ بافت لطیفی که داره و در عین حال فشرده اسمش چیزکیک نامیده شده. 2 مرحله داره. بریم که با هم مواد اولیه رو معرفی کنیم، مراحل رو پیش بریم و تا انتها ببینیم که چه محصول خوب و ایدئال و لذیذی به دست میاد. سابسکرایب رو فراموش نکنید. منتظر ویدیوهای بعدی باشید. برای تهیه این شیرینی خوشمزه‌مون که همونطور که خدمتتون گفتم اسمش چیزکیکه ولی اثری از پنیر درش نمیبینید. حالا توضیحاتش رو که قبلا خدمتتون گفتم. ما آرد احتیاج داریم به میزان 150 گرم، شکر 50 گرم، کره احتیاج داریم به میزان 60 گرم که خوردش میکنیم و میذاریم توی یخچال تا آخرین لحظه ازش از یخچال در میاریم و استفاده میکنیم. 1 عدد زرده تخم مرغ، حدوداً 1 یا 2 قاشق چایخوری آب یخ و از کمی وانیل برای طعمدار کردن این ترکیبمون استفاده میکنیم. این شیرینی 2 مرحله داره، 1 مرحله خمیری و 1 مرحله کیکی که به طور مجزا من خدمتتون میگم که راحت‌تر کار رو پیش ببریم. آرد رو میریزم داخل ظرف همزن که شما میتونین از همزن و یا حتی غذاساز هم استفاده بکنین. شکر رو اضافه میکنم. بد نیست شکر و آرد رو یکم مخلوط کنیم و بعد تیکه های کره رو بهش اضافه کنیم. پنیر خورد شده سرد رو بهش اضافه میکنم و باز هم شروع به هم زدن میکنم. اینجا وانیل رو هم میتونیم بهش اضافه بکنیم. وانیل رو هم اضافه کردم. کمی دور همزن رو تندتر میکنم تا ذرات کره به خورد آرد بره. همونطور که میبینی ذرات کره به خوبی داره به خورد آرد میره و حالت خورد نون پیدا میکنه. 1 قاشق چایخوری آب رو اول با زرده تخم مرغ مخلوطش میکنم، به ترکیب اضافه میکنم و اگر نیاز داشت 1 قاشق دیگه چایخوری آب رو میریزم داخلش، ولی اگر خمیر جمع شد دیگه نیازی به این کار نیست، یعنی اضافه کردن بیش از حد آب. 1 قاشق چایخوری آب و 1 عدد زرده تخم مرغ. سعی کنید زرده تخم مرغتون حداقل 20 گرم باشه. اینجا لازم میبینم 1 قاشق چایخوری دیگه آب یخ بهش اضافه کنم. این کار رو انجام میدم و دوباره هم میزنم. خمیر کاملا جمع شده و کافیه که با دست کاملا گردش کنیم و نیم ساعت توی یخچال استراحتش بدیم. بعد از نیم ساعت باهاش شروع به کار میکنیم. یکم آرد میپاشم روی سطح کار و شروع میکنم به باز کردن خمیر. گاهی اوقات برای اینکه خمیر راحت تر باز بشه میتونیم از یک تیکه کاغذ روغنی استفاده کنیم و خمیر رو باز کنیم. با این کار آرد اضافه به خورد خمیر نمیره و چسبندگی خمیر هم آزاردهنده نیست. خمیر رو به ضخامت 2 تا 3 میل بازش کردم. کاغذ رو ازش برمی‌دارم و شروع میکنم به کاتر زدن. یک کاتر گرد تقریباً 6 سانتی متری و یه قالب احتیاج داریم. حالا اگر از این قالب‌های کم عمق در دسترستون بود که از همین استفاده میکنیم، اگر که نمیتونین از انواع
قالب‌های تارت هم استفاده بکنید. اضافه های خمیر هم نیاز داریم برای نوارهایی که میخوایم روی کار قرار بدیم. هر کدوم از خمیرهای برش خورده رو داخل قالب قرار میدم و با ضربه های ریزی که بهش میزنیم توی حفره بهش فرم میدیم. باز هم اندازه کاتر رو میتونین تغییر بدین که اگر دوست دارین داخل خود خمیر حفره‌های عمیق‌تری ایجاد بشه میتونین کاترتون رو بزرگتر هم انتخاب بکنین که این هم کاملا سلیقه‌ایه. رسیدیم به مرحله بعدی کارمون که حدوداً 1/2 قاشق چایخوری از مربای مورد نظرمون داخل حفره ها میذاریم و میریم که مرحله بعدیش رو آماده بکنیم. همونطور که خدمتتون گفتم اضافه های خمیر رو هم میخوایم بازش میکنیم و به اندازه در واقع قطر خمیرهای قبلی برش میزنیم. میذارمش داخل یخچال تا به محض اینکه مواد رویه رو آماده کردیم میتابونیم و روی اون قرار میدیم. برای مواد رویه 60 گرم کره نرم داریم به اضافه 70 گرم شکر، 1/4 پیمانه شیر که به دمای محیط رسیده، 120 گرم آرد و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و یه دونه هم تخم مرغ رو جا گذاشتم. این یه دونه تخم مرغ رو هم نیاز داریم. اول کره و شکر رو هم با هم زن میزنیم. از کمی وانیل برای طعمدار کردنش هم استفاده میکنیم که حدود 1/4 قاشق چایخوری. 1/2 قاشق چایخوری وانیل بود که اضافه کردم و دوباره شروع میکنم به هم زدن و بعد تخم مرغ رو اضافه میکنم. بعد از اضافه کردن تخم مرغ وقتی مواد کاملا یک دست شد ما نیمی از آرد مخلوط شده با بیکینگ پودر رو میریزیم داخل ترکیب به همراه نیمی از شیر. اینجا دیگه به همزن احتیاجی نداریم و اگر هم از همزن استفاده میکنیم با دور کند این کار رو انجام بدیم. نیمی از شیر رو میریزم و مخلوطش میکنم. بعد از اینکه یک دست شد نیمه باقی مانده، نیمه باقی مانده آرد و نیمه باقی مانده شیر. من میخوام مایه رو داخل قیف منتقل بکنم که راحت تر داخل قالب فرمش بدم و حفره ها رو پر کنم. اگر بخوام اندازه‌ای در نظر بگیرم برای این ترکیب حدوداً 3 قاشق چایخوری از مواد منتقل کنین روی مربا. کارهایی رو که برش زدم از وسط یکم جمعش میکنم، یه پیچ میدم و میچسبونم روی مایه و در جهت عکسش هم به همین حالت لبه ها رو کامل میچسبونیم که در حین پخت به هم بچسبه.
دقت کنید لبه های خمیر رو خوب به هم بچسبونید. فر رو که از قبل با دمای 170 درجه سانتیگراد گرم کردیم و به مدت 15 دقیقه برای پخت زمان میدیم تا آماده بشه. شیرینیامون پخته و آماده شد، از جمله شیرینی‌هایی که ماندگاری طولانی هم داره و شما میتونید به عنوان یک عصرانه در کنار قهوه یا چای ازش استفاده بکنید. همونطور که گفتم اسمش چیزکیکه ولی نشانی از پنیر یا همون چیز نداره. به لحاظ بافت نرم و فشرده‌ای که داره اسمش چیزکیک نامیده شده. بریم که یه برش بزنیم ببینیم توش چه خبره. بافت بسیار لطیف و در عین حال خوشمزه. امیدوارم این شیرینی مورد توجهتون قرار بگیره و بتونید یک میان وعده خوب و استثنایی رو باهاش بگذرونید.